به نظرت سوپرمن قوی‌تره یا سایتاما؟ علاوه قدرت بدنی سوپرمن با 1000 زور و زحمت میتونه زمین رو برای چند ثانیه بلند کنه، ولی سایتاما با یه مشت زمین رو از منظومه شمسی خارج میکنه. پس قدرت بدنی سایتاما با اختلاف بیشتره. اگه سرعتشون رو بررسی کنیم میدونیم که سوپرمن میتونه سریعتر از سرعت نور حرکت کنه. از بیشترین سرعت سایتاما اطلاعات دقیقی نداریم، ولی با توجه به اینکه توی 2 ثانیه میتونه از زمین به ماه بره میتونیم بگیم که بیشترین سرعتش حدود 60% سرعت نوره. پس سوپرمن سریعتره. حالا میریم سراغ توانایی ذهنیشون. سوپرمن عملاً انیشتین با عضلات بزرگ. اون میتونه میلیون‌ها سناریو رو پیش بینی کنه و با توجه به اونها بهترین تصمیم ممکن رو بگیره. در مقابل سایتاما همیشه روی قدرت بدنیش تکیه میکنه و توی نبردها استراتژی خاصی نداره. خلاصه که سوپرمن خیلی باهوش‌تره. راجع به توانایی ویژه‌شون میتونیم بگیم که سوپرمن با اختلاف سرتره و حتی توی بعضی از کامیک‌ها توانایی تغییر شکل خودش رو داره. در مقابل سایتاما فقط مژده سمگینش رو داره که سیاره‌ها رو خورد میکنه. در کل توانایی سوپرمن بیشتر و کاربردی‌تره. در آخر نقاط ضعف رو بررسی میکنیم. سایتاما که عملاً نقطه ضعفی نداره، ولی سوپرمن به جادو و سنگ‌های کریپتونی حساسه و قدرتش در نبود نور خورشید کم میشه. این هم یک امتیاز دیگه برای سایتاما محسوب میشه. حالا وقت تحلیل نهایی. علاوه قدرتی درسته که سایتاما قوی تره، ولی سوپرمن هم پوست غیر قابل نفوذی داره، پس احتمال آسیب زیادی از مشابه سایتاما نمیبینه. سوپرمن توانایی ویژه بسیار بیشتری داره، ولی توانایی اون هم روی سایتاما تاثیر چندانی نداره. سرعتشون هم که اونقدر تفاوتی نداره. پس اولا تو این حالت نبردشون خیلی طولانی و مخرب میشه و احتمالاً برنده‌ای هم نداره. ولی اگه سایتاما از نقاط ضعف سوپرمن آگاه باشه و از اونها بر علیه سوپرمن استفاده کنه، بدون شک میتونه سوپرمن رو به راحتی شکست بده. شما چی فکر می‌کنید؟